نسل نور خواهش میکنم که ما کمک کنم که روزگار ما خراب است که ما یک مسلمان کمک کنم میخورم بچیم اگر نکنه روزگار ما بسیار خراب است. که 7 دفعه عملیات کردیم، مریضی قلبی دارم، دک شکمت دارم، به چیز همیال فعلا دوا میخورم دیگه، اون دوای منو میبینیم که در این خانه است میده میکنم و از اقتصاد ما بیخی دیگه به صفر دیگه. سلام علیکم، اسمم محمد عارس است، باشنده شهر کابل هستم، معیوب هم هستم دیگه. مشکلات زندگی زیاد است، بیکاری هم است، روز و روزگار خوب نیست. از محسن نور تقاضا میکنم که همکاریشان همراه ما بکنن. بسیار خانه خرابه و ویرانه بود. خود ما کم کم ترمیمش کردیم، اما هیچ جای زندگی کردن نیست. بغل ما دریاست که از این بابت پشه و مگس هر چیز میایه و ضمناً هیچ مار و گژدم هر چیز داره. ما بسیار به ترس چیز زندگی میکنیم که اولادای ما را خدای نخواسته مریض نشه، چیز نخوره دیگه. بسیار مشکلات زندگی ما زیاد است. شوهرم کراچیوان است، بعض وقتا میره مزدورکاری، بعض وقتا کراچیوانی میکنه دیگه. اصلا زندگی صحیح و خوب نداریم دیگه. کاش ما وقتی افطار می آمدیم که سفره‌های ما را می‌دیدیم، سرخان و وضعیت زندگی ما را می‌دیدیم دیگه. بسیار مشکل از زندگی کردن اینجا دیگه، حالت خوبی نیست، مشکلات ما زیاد است. صرف از محسن نور می‌خواهیم که برای ما یک توجه داشته باشه، کمک کنه. از مؤسسه خیریه افغان نور و مؤسسه خیریه چهارده معصومه که علیه السلام که برای بیوزنان، یتیمان، مستضعفین در کرانتین امروزی کمک شده. متشکریم. خدا عزیز و خدا شهید. کار نیست، پیسه پول ما چیز نداریم، از بیچارگی از مجبوری برآمدیم مال خانه ما سودا کنیم. دیروز ما در کراچی مال سودا میکردم، مال خانه ما. همین ماسه محترم همین جوان آمد با ما مصاحبه کرد. فردا صبحش همین خدایا را خیر بده، همین جوان آمد پشت خانه ما از خانه دعوت کردیم که بیاین کمکات به خاطر شما. این حال فعلا آمدیم، خدایا را خیر بده، همین کمکات را در دسترس ما قرار داد. ما از این مؤسسه تشکری میکنیم. خودم هستم بی سرپرست، یک 3 تا دختر یتیم دارم. نانآور خانه خودم بودم، یعنی که 2 ماه میشه قرنطینه است، در خانه هستم. بسیار مشکلات بی اندازه زیاد بود.
باز امی کمک که بر ما زنگ زد دیگه بسیار ما خوشحال شدیم. امی آمدیم امی کمک تسلیم میشیم انشالله میبریم. یک جهان تشکر. خداوند یار اجرش و دین دنیا بی پایان بده. خانه ما که رئیسم مشکلات زندگی زیاد دارم. 4 دختر و 1 پسر دارم. تشکری از مؤسسه خیریه نور افغان استرالیا میکنم. خداوند اجرش برشان بده. برتان بده تشکری میکنم.